سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به نصب و بررسی توزیع پاپ او اس بپردازیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشور آمریکا بوده، بر پایه اوبونتو هستش و از معماری x86-64 هم پشتیبانی میکنه. همچنین فقط به همراه این دوتا میز کار کازمیک و گنوم میتونیم این توزیع رو نصب بکنیم. خب حالا بیایید بدون معطلی بریم سراغ نصب و بررسی این توزیع. اینجا من یه ماشین مجازی جدید میسازم و اینجا پرونده ایزوی پاپ او اس رو انتخاب میکنم و تو این بخش از اونجایی که پاپ او اس بر پایه اوبونتو هستش این گزینه اوبونتو 64 بیت رو انتخاب میکنم و حالا توی این مرحله اسمش که پاپ او اس هست رو به این شکل وارد میکنیم و اینجا هم فضایی که خودش پیشنهاد داده یعنی 20 گیگ رو بهش اختصاص میدیم و با استفاده از این ویژگی سفارشی سازی میایم رم و تعداد هسته‌های پردازنده بیشتری هم بهش اختصاص میدیم. خب حالا ماشین مجازی ما آماده است و ما با استفاده از این گزینه روشن و همچنین تمام صفحش میکنیم تا نصب و بررسی رو انجام بدیم. خب الان ما پاپ او اس رو با میز کار کازمیک فکر میکنم داریم و حالا اگه نصب کنندش برای ما باز بشه میتونیم نصبش هم بکنیم. فقط اگه ممکن باشه من در واقع میخوام یه مقدار تمام صفحش بکنم، نسبت تصویرش رو افزایش بدم به 1920 تا یه تجربه تمام صفحه و بهتری رو داشته باشیم، ولی این حتی نصب کنندش هم برای ما مثل این که باز نمیشه. خب الان ما میایم نسبت تصویر رو همونطور که عرض کردم تغییر میدیم به 1920x1080 به این شکل و در نهایت الان نصب کنندش هم فکر میکنم که برای ما باز شده و میتونیم به این شکل نصبش بکنیم که حالا زبانش رو روی همین انگلیسی میذاریم بمونه و انتخابش میکنیم به این شکل. گویا به جای دکمه نکست ما اینجا دکمه سلکت رو داریم. خب حالا اینجا کلین اینستال رو میزنیم و به این شکل درایو خودمون رو انتخاب میکنیم و گزینه ایریزن اینستال رو میزنیم. خب حالا نام ما رو میخواد که من یوزر رو وارد میکنم و یه گذرواژه که گذرواژه ساده اینجا وارد میکنیم و نکست رو میزنیم و حالا اینجا ما میتونیم رمزنگاری انجام بدیم که انجام نمیدیم، این دوند انکریپت رو میزنیم و نصب مثل این که آغاز شد. با استفاده از این گزینه هم میتونیم جزئیات بیشتری از مراحل نصب ببینیم، البته اگه به ما نشون بده. ولی در کل میز کارش که کازمیک هست به نظر میز کار خوبی میاد. حالا الان چون توی حالت لایوه و عملیات نصب هم در حال انجامه خورده کنده، ولی ما همچنان میتونیم یه بررسی کلی داشته باشیم. مثلا ماشین حسابش رو میتونیم باز بکنیم یا ترمینالش رو که ماشین حسابش تقریباً یه چیزی شبیه گنومه میتونیم بگیم و خوبه و ترمینالش هم تقریبا شبیه ترمینال گنومه که ما اینجا میتونیم دستورات خودمون رو وارد و اجرا بکنیم. حالا نوفش رو من نمیدونم داره یا نه. بله نداره، ولی خب به راحتی با استفاده از این دستور که خودش هم نوشته میتونیم نصبش بکنیم به این شکل. و تمام صفحه هم اگه بتونیم بکنیم این پنجره ترمینالش رو بهتره گویا. خب اینجا یس رو میزنیم طبق معمول تا برای ما نوفچ رو نصب بکنه و ما بتونیم اجراش بکنیم. حالا چون عملیات نصب رو داره انجام میده خیلی کنده و ما بهتر که منتظر بمونیم تا عملیات نصبش تموم بشه. البته حالا با سرعت کندم که شده داره کار خودش توی ترمینال رو انجام میده، ولی خب اگه بعد از نصب بررسی خودمون ادامه بدیم خیلی بهتره. خب الان بالاخره داره جزئیات رو هم به ما اینجا نشون میده. خب مثل این که مراحل پایانی نصب رو داره انجام میده و اگه واقعا مراحل پایانیش باشه به زودی باید نصب به اتمام برسه و خیلی واقعا خوب میشه که با این سرعت نصب انجام بشه.
حالا در این حین اینجا توی ترمینال دستور نوفچ هم برای ما نصب شد و میتونیم به این شکل اجراش هم بکنیم. حالا اینجا محیط میز کارش رو گنوم نوشته، ولی من فکر نمی کنم گنوم باشه، احتمالاً همین کازمیکه، ولی خب کازمیک شاید از اونجایی که احتمالاً یه انشعابی از گنومه در واقع گنوم شناخته میشه توسط نوفچ. خب مثل این که همین مرحله پایانی نصب قرار از کل نصب بیشتر طول بکشه. خب نصب میشه گفت که انجام شد و تنها کاری که ما نیاز بکنیم ریستارت کردنشه که به این صورت انجامش میدیم. خب الان ما پاپ او اس رو داریم و به این شکل گذرواژه کاربریمون رو هم وارد میکنیم و واردش میشیم. در کل به نظرم توزیع خوبیه، منو که تونست راضی بکنه. حالا به نظرم قطعا خیلی جا واسه بهتر شدن داره، ولی همین الانش هم توزیع کار را بندازی. حالا اینجا داره به ما خوش آمد میگه. خب من میخوام دوباره نسبت تصویر رو 19:20:10:80 بکنم. از بخش دیسپلی ستینگز باید این کار رو انجام بدم و توی این بخش اینو میذارم روی 19:20:10:80 و اپلای رو میزنم. به این شکل تمام صفحه داریمش الان و اینجا حالا از ما چند تا سوال میپرسه که مربوط به میز کاره و حالا ما همین گزینه پیش‌فرضش رو میذاریم باشه و کلا خیلی کاری نداریم با اینا. و حالا اینجا حالت روز و شبش رو میتونیم انتخاب بکنیم که شب رو انتخاب میکنیم ترجیحاً و به این صورت اینجا هم ایران رو اگه بتونیم انتخاب بکنیم خیلی در واقع بهتر میشه. حالا یه خورده اینجا این ریزه و من ایران رو خیلی خوب نمیتونم ببینم که در واقع کجای نقشه است، ولی اینا اینجاست. ایران بزرگه، در هر صورت ما میتونیم پیداش بکنیم و اینم که اسکیپ میکنیم کاری نداریم و تمام. الان ما دیگه پاپ او اس رو به شکل کامل داریم و اینجا کاوشگر پروندهش رو هم میتونیم یه نگاهی بهش بندازیم. در کل توزیع تقریبا میشه گفت پایدار و سبکی هستش و منو که تونست راضی بکنه. گرچه میگم خیلی بهتر هم میتونه بشه، ولی همین الانش هم کار راه انداز و راضی کننده هست نسبتاً و من اینجا کاملا ازش راضیم. به این صورت میتونیم کار بکنیم و تجربه خوبی رو در اختیار ما میذاره این توزیع. حالا برنامه‌های پیش‌فرض من نمیدونم چه برنامه‌ای داره. کاش میپرسید زمان نصب که ما میخوایم برنامه‌های مثلا آفیس رو داشته باشیم یا نه. شاید خب بعضیا نیازی به برنامه‌های لیبر آفیس نداشته باشن. اینو اگه از ما میپرسید بهتر بود. میگم این جاهاییه که داره واسه بهتر شدن، ولی همین الانش هم نسبتاً خوب و راضی کننده است. حالا اینجا برنامه‌های مختلفش رو میتونیم ببینیم که برای ما دسته‌بندی هم کرده. اینا هم که برنامه‌های در واقع اصلیشونه. حالا تکست ادیتورش هم اگه یه نگاه بندازیم بد نیست. بله تکست ادیتور بدی هم نداره، ولی زیاد همچین جالبم نیست. به هر حال میگم دیگه جا واسه بهتر شدن داره، ولی ناراضی کننده هم نیست. و این بود از توزیع پاپ او اس. خواهشمندم اگه به نظرتون نماوا از کیفیت مطلوبی برخوردار بود حتما بپسندیدش و خیلی خوشحال میشم اگه شما هم نظرتون درباره این توزیع رو توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید و اگه دوست داشتید میتونید توی کانال هم مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی، خدایا رو نگهدارتون.